غازی رسولی با نوروز علی تصویر بردارش برای پوشش خبر نخستین حمله انتحاری امروز به سوی منطقه ششترک کابل رفت. اما پیش از اون که این رویداد را گزارش بدهد، انتحار کننده دیگری صدایش را برای همیشه خاموش ساخت. لحظات بعد تن بیجان غازی رسولی را نزد خانواده‌اش میبرند. غازی خاطر شهید شد که من خواست اطلاع رسانی کنم. غازی رسولی سال آخر تحصیلش را در دانشکده روزنامه‌نگاری دانشگاه کابل سپری میکرد و از 4 سال به این سو گزارشگر تلویزیون یک بود. غازی رسولی 23 سال داشت و قرار بود به زودی ازدواج کند. کسی که درد مردم همیشه به تصویر میکشید، از غم مردم بی‌عدالتی نوشته میکرد، امروز خودش قربانی شد. وقتی حکومت نمیتونه که در بین مرکز شهر امنیت شبی گیره، ما دیگه هیچ از حکومت هیچ نوقت توقعی نداریم. در کنار غازی رسولی، همسنگر دیگرش نوروز علی نیز جان باخت. این تصویر بردار تلویزیون یک از 2 سال به این سو در این رسانه کار میکرد و یک کودک 3 ماهه از او بجا مانده است. نوروز تنها نانآور خانواده‌اش بود. نوروز علی رفت و مادر پیرش را با همسر و کودک 3 ماهه‌اش تنها گذاشت. خبرنگار چی کرده؟ خبرنگار چی داره؟ یک قلم، یک کامرا، با این میخواه حقایق با ثابته. شما میخواین گلو را اگر خفه بکنیم، پس با این کارتون گلو خفه نمیشه بلکه رساتر هم خواهد شد. این حمله یکی از خونبارترین حمله ها برای خبرنگاران و رسانه ها بود است. حمله به اطلاع رسانانی که نه مسئولیت کاری دارند و نه مسئولیت جانی. جاوید زیارت جاهی، طلوع نیوز.